سلام، منصوره هستم. به کانال من خوش اومدی. طرز تهیه تارتلت انار، تارت میوه‌ای کوچک. برای درست کردن تارت کراست، ابتدا کره سرد رو با چاقو به مکعب‌های کوچک تقسیم کن یا همین که مثل من از رنده درشت استفاده کن. کره رنده شده یا خرد شده رو 10 دقیقه داخل فریزر بذار. آرد رو الک کن و با شکر و بعد نمک خوب مخلوط کن. یک عدد تخم مرغ درشت رو هم تو ظرف جداگانه‌ای هم بزن تا از لختگی خارج بشه. کره کاملا سرد رو به ظرف آرد اضافه کن. آرد رو با دست روی کره ها بپاش. و بعد ذرات کره رو بین سرانگشتا فشار بده تا آرد و کره به خورد هم برن. و در آخر هم تخم مرغ هم زده رو اضافه کن و همه مواد رو با دست جمع کن. اصلاً رو به هیچ وجه ورز نده وگرنه کره گرم و ذوب میشه. فقط کافیه که مواد رو با دست جمع کنی. خمیر رو لای تیکه پلاستیک فریزر یا سلفون کمی پهن کن. و برای مدت حداقل 1 ساعت توی یخچال بذار تا خودش رو بگیره. بعد این مدت اگه خمیر خیلی سفت بود بذار 1 دقیقه بیرون بمونه ولی احتمالاً نیازی به این کار نیست. سطح کار رو آرد باشی کن و با وردنه خمیر رو به ضخامت حدوداً 3 میلیمتر پهن کن. فقط هر بار وردنه زدی 1 بار زیر و روی خمیر رو آرد باشی کن تا به سطح کار نچسبه. تکه از خمیر جدا کن و روی قالب بذار. من لبه های خمیر رو 1 بار تا کردم تا ضخیم تر بشه. لازم نیست حتما این کار بکنی. بعد خمیر رو خیلی آروم و با حوصله به دیوارهای قالب پرس کن. اضافه های خمیر رو با چاقو ببر. و قالب یا قالب ها رو حدود 30 دقیقه توی یخچال بذار. اگه قالب تارتلت نداشتی مشکلی نیست. از قالب تارت 23 تا 25 سانتی هم میتونی استفاده کنی. اگه هیچ کدوم رو نداری از قالب کیک یزدی هم میتونی استفاده کنی. خمیرهای اضافه رو دوباره جمع کن و بدون ورز دادن با وردنه باز کن. در این حین حتما فر رو در دمای 190 درجه روشن کن تا داغ بشه. کف تارتلت ها رو با کمک چنگال سوراخ کن تا حین پخت پف نکنه. چون خمیر تارت سبکه و تو فر از قالب جدا میشه باید 1 تیکه کاغذ روغنی رو مچاله کنی و بذاری روش. کمی نخود لوبیای خام بریز داخلش تا سنگین بشه و تو فر بالا نیاد. سینی رو برای حدود 20 دقیقه بذار تو دمای 180 درجه سانتیگراد. بعد این مدت کاغذها رو بردار.
اگه خواستی یه عدد زرده تخم مرغ رو هم بزن و یه لایه به لبه های تارت رومال بزن، ولی خیلی مهم نیست. بعد سینی رو 5 تا 10 دقیقه دیگه تو همون دما بذار. تارت بعد از خنک شدن به راحتی از قالب خارج میشه، حتی اگه قالب بزرگ استفاده کنی. برای طولانی نشدن ویدیو لینک تهیه کرم پاتیسیر رو این بالا و همچنین این پایین تو قسمت دیسکریپشن میذارم. کرم رو میتونی با قاشق یا با قیف داخل تارت ها بریزی. اما قبل از این کار بهتره که تارت کراست رو به کمک مارمالاد یا ژله بریلو عایق کنی تا رطوبت کرم رو جذب نکنه و ترد بمونه، ولی واجب نیست این کار. کمی مارمالاد زردآلو رو با آب رقیق کردم و یه لایه روی تارت کراست کشیدم. بعد اون رو با کرم پاتیسیر خوشمزه پر کردم. حالا در صورت تمایل با میوه های دلخواه تزیین کن. من از انار استفاده کردم چون میخواستم تارت ها رو برای شب یلدا تزیین کنم. مقداری از کرم رو نگه داشتم و با قیف تزیین انار رو تکمیل کردم. ممنونم که ویدیو رو دیدی. شیر کردن این ویدیو و لایک و سابسکرایب کانال کمک بزرگی برای منه. نوش جان.